درباره عظمت شأن زهرای اطهر صدیقه طاهره سلام الله علیها زبان ماها خیلی قاصر و ناقص است. قرآن حدیث صحیح درباره این بزرگوار سخن دارد، مدیحه دارد که برای ذهن ما و فکر کوته ما فهم این مدیحه ها هم احتیاج به تأمل و دقت داره. اینی که این روایت رو امام بزرگوار هم نقل کردن، یه وقتی که جبرئیل می آمد نازل می شد بعد از وفات و رحلت پیغمبر بر حضرت زهرا، این روایت صحیحی است. به سند این روایت ما نگاه کردیم، سند معتبر در نهایت اعتبار، جای هیچ تردیدی نیست. یک بار در طول تاریخ بنا به نقل قرآن جبرئیل بر غیر پیغمبری نازل شده، ارسلنا الیها روحنا فتمثل لها بشرا سویا. اما برای حضرت زهرا و کان یأتیها جبرئیل، بحث یک بار و دو بار نیست، می آمد جبرئیل مرتب شرفیاب می شد خدمت حضرت زهرا سلام الله.